سلام، به سالیدورکس خوش اومد. با اولین تمرین تب اسکیچ در خدمتتون هستیم. تمرین بسیار ساده است. فقط خواهشم اینه که شما هم همزمان با من تمرین رو انجام بدید. برای حمایت از من ویدیو رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله هم بزنید. بیشتر از این وقتتون رو نمیگیرم و بریم سراغ ویدیو. اولین تمرینی که براتون آماده کردم از تب اسکیچ تمرین بسیار ساده هستش و سعی کردم توش ابزارهایی که با هم کار کردیم و اینجا به کار ببرم و پیشنهاد میکنم یک عکس از این ترسیم بگیرید که در ادامه با هم طراحیش کنیم و میتونیم توی یک صفحه در واقع عکس رو داشته باشیم و یک صفحه هم بیایم طراحیش کنیم به طور همزمان و نظرتون رو کامنت کنید که دوست دارید که اینجوری بیایم تمرینات رو انجام بدیم یا اینکه یک عکس بگیرید و بعد صفحه رو بزرگ کنیم و طراحیش رو انجام بدیم. حالا برای این ویدیو این کار رو انجام میدیم و ویدیوهای بعدی تو کامنت ها برام بنویسید که کدوم روش رو ترجیح میدید برای تمرین ها. خب میریم توی صفحه فرانت یک اسکچی ایجاد میکنیم. ترسیم ما از یک رکتنگل در واقع ایجاد شده، میایم یک سنتر رکتنگل اینجا ایجاد میکنیم. واحد ما رو میلیمتر، اسمان دایمنشن رو فعال میکنیم و طول 500 میلیمتر رو بهش میدیم. عرض مستطیل هم در واقع 300 میلیمتر است. خب همونجور که مشاهده میکنید این قسمت چنفر خورده. چنفرش هم ایکوال دیستنس 40x40 و این قسمت هم یک فیلتی خورده. پس بریم با هم اینا رو ایجاد کنیم. چنفر میزنیم. تیک گزینه دیستنس اند دیستنس و ایکوال دیستنس فعاله. اینجا فقط میایم اندازش رو 40 میلیمتر ایجاد میکنیم. چنفر رو ایجاد میکنیم و اوکی رو میزنیم. یک فیلت هم به اندازه 40 میلیمتر در این قسمت ایجاد میکنیم. خب یک دایره در واقع این قسمت وجود داره به قطر 50 میلیمتر که در واقع پترن شده، به فاصله 70 میلیمتر پترن شده و به تعداد 5 تا و به تعداد 3 تا به فاصله 80 میلیمتر در محور ایگره، یعنی در راستای این لاین در واقع پترن شده. بریم اینا هم با هم ایجاد کنیم. خب یک دایره میکشیم. اسمارت دایمنشن رو فعال میکنیم و قطر 50 میلیمتر رو بهش میدیم. این دایره نسبت به این لاین در واقع فاصلهش 70 میلیمتره و فاصلهش نسبت به این لاین 50 میلیمتر. میبینید که دایره به شکل مشکی رنگ در اومد و فولی دیفاین شد. تو این قسمت فولی دیفاین رو مشاهده کنید. حالا میایم اینو به تعداد 5 تا روی محور X در واقع پترنش میکنیم. تعداد 5 تا میذاریم، فاصلش هم 70. تو قسمت انتیتیز تو پترن هم میایم این دایرمون رو انتخاب میکنیم. بچه اگر من این تیک رو بزنم دایمنشن X اسپیسینگ رو اگه بزنم برام فول دیفاین میشه. خب حالا من کنترل زد رو میزنم، یه بار میام این تیک رو برش میدارم. توی این قسمت میام دایره رو انتخاب میکنم. اینا رو سریع انجام میدم که وقتمون گرفته نشه. تعداد 5 تا فاصله 70 میلیمتر. این تیک رو این دفعه برش میدارم، میام اوکی رو میزنم. ببینید که در واقع دایره به شکل آبی رنگ در اومد و آندر دیفاین شد. خب اگر اون تیک رو فعال میکردیم اینجا دایمنشن 70 رو برامون مینوشت اینجا و فولی دیفاین میشه شکلمون. اما یه ابزاری وجود داره این قسمت، فولی دیفاین اسکچ. خب تو این قسمت شما میاد انتیتیزاتون رو انتخاب میکنید. برای مثال من این دایره ها رو انتخاب میکنم و اینجا کلکیولیت رو میزنم و اوکی رو میزنم. خودش برام میاد فولی دیفاین میکنه در واقع اون ترسیمم. اما شما بهتره که همونجا میومدی تیک
دایمنشن ایکس اسپیسینگ رو فعال میکنیم. این از این 5 تا دایرمون 3 تا هم داخل این قسمت در واقع پترن شده به فاصله 80 میلیمتر. بیایم اینم ایجاد کنیم. لینیر اسکچ پترن رو انتخاب میکنیم، این قسمت دایرمون رو انتخاب میکنیم. اینجا تو محور X نمیخوایم پترن بشه، پس تعداد رو 1 میذاریم و این قسمت تعداد رو روی 3 قرار میدیم. بچه الان نوشته محور X. خب من اگه اینو دیلیتش کنم، خب و بیام این لاین رو انتخاب کنم، در راستای همین لاین برام پترن میکنه که هیچ فرقی با اون محور X نداره. تعداد 3 تا و فاصلش هم 80 میلیمتر. که رو میزنیم. ببینید من یادم رفتی که دایمنشن ایگرگ در واقع اسپیسینگ رو فعال کنم و خودم میام اینجا دستی و انتیزا رو انتخاب میکنم و کلکیولیت رو میزنم که خودش فولی دیفاین شده. این از این دایره ها. 2 تا 6 زلی هم در واقع وجود داره که بیایم اونا هم ایجاد کنیم. این 6 زلی، ببینید این 6 زلیمون باید این لاین به طور در واقع افقی ایجاد شه. خب قید بهش میدیم، کلیک چپ میکنیم روش و این قسمت میک هوریزونتال رو میزنیم که در واقع این لاین با این لاین موازی بشه. خب ببینید این دایره داخلش، این دایره قطرش 60 میلیمتر. میایم قطر این دایره هم بهش میدیم 60 میلیمتر. فاصله مرکز این 6 زلی نسبت به این لاین 70 میلیمتر و فاصله مرکزش تا این لاین 65 میلیمتر. خب این فولی دیفاین شد. حالا این قسمت هم یک 6 زلی وجود داره که میایم با ابزار میرور این رو در واقع ایجاد میکنیم. میام این ازلار 6 زلی رو انتخاب میکنم و همچنین این دایره ای که داخلش وجود داره رو نسبت به این سنتر لاین میام ایجادش میکنم. این بوده از این ترسیم که خیلی هم ساده بود. ما ابزارهای مختلفی رو سعی کردیم تو همین ترسیم ساده به کار ببریم. ابزار چمفر رو اومدیم اینجا استفاده کردیم، ابزار فیلت رو استفاده کردیم، از یک سنتر رکتنگل برای مرز این ترسیم استفاده کردیم، ابزار لینیر پترن رو اینجا استفاده کردیم و ابزار میرور. قبل اینکه ویدیو رو به اتمام برسونیم بیام یه سری نکاتم بهتون بگم. بچه‌ها شما اگر میخواید یک پارت جدیدی رو ایجاد کنید، تو این قسمت میاید نیو رو میزنید و اینجا پارت انتخاب میکنید، اوکی رو میزنید. الان یک پارت دیگه هم براتون ایجاد شد. همچنین شما پارت قبلی هم اینجا دارید. حالا من این عکس رو که میبینید به فرمت PDF اومدم سیو کردم. بیام بهتون نشون بدم که چجوری این ترسیمتون رو بیاید سیو کنید. تو این قسمت شما رو سیو از کلیک کنید. این قسمت میتونید فرمتتون رو تو این قسمت انتخاب کنید. فرمت های خیلی مختلفی وجود داره و توی یه ویدیو میام راجع به این فرمت ها صحبت میکنم، اما میخوایم یاد بگیریم چجوری به فرمت PDF بیایم در واقع ترسیممون رو سیو کنیم. فرمت اولی که خودش رو دیفالتش وجود داره فرمت پارت که در واقع فرمت اصلی سالید ورکه، اون رو فعلا کار نداریم. میایم این قسمت فرمت PDF رو انتخاب میکنیم و در مسیر دلخواه اونو سیو میکنیم، مثلا رو دسکتاپ میایم سیوش میکنیم. خب الان در واقع به شکل PDF اومد، سیو شد این ترسیمی که انجام دادیم. این بوده از تمرین امروز. امیدوارم که از این تمرین راضی بوده باشید. در ویدیوهای بعدی تمریناتی رو انجام میدیم که ابزارهای بیشتری رو پوشش بده و سعی میکنم تمرینهای زیادی از اسکچ براتون بذارم و ایشالله بعدش میریم سراغ تب فیچرز. اگر از این تمرین راضی بودی ویدیو رو لایک کن، چنل رو سابسکرایب کن و زنگوله هم بزن. تا ویدیوی بعدی و تمرین بعدی، خدا نگهدار.